قطعا دروغ است که بگوید که ما نمیشناسیم. بالکل میشناسه. عملا تو به چشم سر میبین که واقعا محبوبیت با پیغمبر کی داره. پابند دین الله کدام مردم است؟ ما خو یک حدیث پیغمبر در کدام مورد که آمد که صحیح ثابت شد باز به سر رو چشم میپذیریم. 100 سالم تیر کرده باشیم در یک عمل، اگر حدیث پیغمبر خلاف ما پیدا شد 100 سال عمل خود نادیده میگیریم، عیب نمیدانیم که نو در دستی ما آمد دستی سرش عمل میکنیم. چرا؟ ما پشت حق میگردیم، پشت حق در طلب حق هستیم که برای ما حاصل شود. نمیگیم که نه اینقدر سال ما در اینمی را رفته بود و مال اعلان نمیکنم، پدرم در ایرا بود، مادرم در ایرا بود، ملا صاحب در ایرا بود. ما میگیم نه، راه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امیر ما تعقیب میکنیم، پشتش میریم. ما ائمه را بد نمیگیم، علما را بد نمیگیم، مذاهب بد نمیگیم. ما او قولی که خطا باشه، خلاف طریق پیغمبر باشه، او را رد میکنیم. این قدر فرق است. قل لا تسألون عما اجرمنا ولا نسأل عما تعملون. دعوت دیگه چقدر زیبا دعوت. اگر ما اصرار به دعوت شما داریم از روی دلسوزی است، ما کدام منفعت شخصی به این نداریم و ایام نیست که جرم و گناه شما سر ماست در آینده از او خاطر زیاد تلاش داریم. نه، ما مسئولیت خود ادا کردیم. حالی که کدام نتیجه در اعمالتان مرتب میشه به خودتان تعلق داره. خو لیکن ما من حیث مسلمان، من حیث دلسوزی وطن، من حیث ازی که مردم سر ما حق داره، ما از امو خاطر چیغ و فریاد میزنیم که نکنی بیای به کتاب الله چنگ بزنه، بیای عقیده توحید الله را بپذیره. وگرنه دیگه کدام مفادی ما نیست. چی مفاد داریم که مردم در تکلیف و رنج خدا میپرتیم؟ چی مفاد داریم؟ هیچ مفاد دیگری نداریم. ادای مسئولیت میکنیم. قرآن همونطور به پیغمبر علیه السلام میگه. قل بگوی پیغمبر علیه السلام لا تسألون عما اجرمنا، از شما سوال کردن نمیشه از آن چیزی که ما جرم کردیم. الله اکبر. پیغمبر حتی از عمل خود تعبیر به جرم میکنه، به زعم از او. امروز همی واقع است. مردم ما را فکر میکنه که در راه باطل روان است، کارای ما چیست؟ جرم است. همونطور است یا نه؟ ما همینطور دعوت برش میدیم. بگو برش لا تسألون، از شما سوال کردن نمیشه اما در مورد آن چیزی که اجرمنا ما جرم کردیم، ولا نسأل، از ما سوال کردن نمیشه اما در مورد آن چیزی که تعملون شما انجام میده. ما که اصرار داریم که بیای در راه حق از روی دلسوزی داریم، وگرنه دیگه کدام مسئولیت در پیش ما نیست. خب پیغمبر از عمل خود تعبیر به جرم میکنه، چرا که به زعم و گمان از او عمل کردی پیغمبر جرم معلوم میشد. امروز هم عمل کردی ما به مردم چی معلوم میشه؟ جرم. دیگه خورا پیدا نمیکنه. فقط اینی نکته را میگیره که ملایش است، اگر کسش نفاق هم اندازه. پیروی از کتاب الله و سنت رسول الله نفاق است؟ شما بگوی. پیروی از کتاب الله و سنت رسول الله مایه و سرچشمه وحدت است. قومای پراگنده سری کجا جمع میشه؟ اگر تو بگوی و حنفیت سرچشمه وحدت شده میتونه، شافعیت سرچشمه وحدت شده میتونه، مالکیت سرچشمه وحدت شده میتونه، حنبلیت میتونه، جعفریت میتونه، ما میگیم سرچشمه وحدت کتاب الله و سنت رسول الله است. اگر ادعای از این همین ادعا را میده کده میتونی بیاد میدان، نمیتونی. ما امیر میگیم آن چیزی که حق است موافق سنت رسول الله است بسر و چشم از هر مذهب کی است، هر کدامش قابل قدر است. امام امی توصیهش بود، امامای دین امی توصیهش بود، دیگه توصیهش بود. گفت گپ ما، طریقه ما، قانون ما که خلاف قرآن و حدیث بود کجا بزنی؟ و مذهب ما کدام چیز است؟ حدیثی صحیح. خصوصا قول امام ابو حنیفه رحمت الله علیه است اذا صح الحديث فهو مذهبی. حدیث که صحیح ثابت شد همون مذهب است. خود تو قبول نداری جناب، تو رای غلط در پیش گرفتی، نفاق خود تو انداختی، قطعی مردم توافق نداری، به خود علیحده نماز میخوانی. چرا؟ ما را میگی نفاق انداختی، ما نفاق نمیندازیم. الحمدلله ما مردم دعوت میدیم به سوی حق، به سوی آن چیزی که نقطه وحدت در اول اسلام بود در آخر اسلام هم همون نقطه وحدت باشه. نه، آرا و نظریات یک عالم ما را جدا نکنه. ما خو حق باید بشناسیم. قل بگوی پیغمبر علیه السلام یجمع بیننا ربنا، به این فکرام نباشه که هر کس هر را میپیماید برو دیگه همونطور زندگی پیش میره. نه، این نقطه را باید عقیده داشته باشیم. روزی فرا میرسه الله تبارک و تعالی ما و شما را با هم در یک مجلس میشانه، فیصله صورت میگیره. فیصله اینالی خود فکر بکی که در کدام گروه هستی، رای کی را ترجیح دادی؟ در رای پیغمبر روان شدی یا در رای یک عالم؟ در کدام را روان شدی؟
یا رای تنظیم ترجیح دادی، یا رای قومی ترجیح دادی، یا رای زبانی ترجیح دادی، یا رای منطقی ترجیح دادی، اونجا برات معلوم میشه. قل بگوی پیامبر علیه السلام یجمع بیننا، جمع میکنه الله در بین ما، ربنا، اینمین نتیجه دلایل قبلی است، ربنا پروردگار ما، ثم یفتح بیننا، بعد از او فیصله میکنه الله تبارک و تعالی در بین ما بالحق، طرفداری وجود نداره، تعصب وجود نداره، نه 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 نه، الله به حق فیصله میکنه. حالی دیگه خودت فکر بکن که در کدام زمره خلق شوی، حاملین بیرق سنت رسول الله باشی یا طریقه امام ابو حنیفه یا طریقه امام مالک یا طریقه امام شافعی یا طریقه احمد ابن حنبل، کدامش رحمت الله علیهم؟ بگو دیگه کدام بیرق باید داشته باشی. و هو الفتاح العلیم، الله تبارک و تعالی الفتاح، خب فیصله کننده است، العلیم، تمام جوانب قضیه را خوب میدانه. ملاهای امروز واری نیست که فیصله کرده نتانه یا طرفداری بکنه، دلایل بگو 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 بگو، قطعی فریق مقابل حق، آخران فیصله نکنه به حق. نه، الله به حق فیصله میکنه، همه جوانب قضیه برش معلوم است. قل بگوی پیغمبر علیه السلام ارونی الذین الحقتم به شرکا، دیگه دلیلی که بسیار قناعت بخش است. ایرا میگه از خالق بودن الله دلیل بگیره به اینکه معبودم الله تبارک و تعالی. قل بگوی پیغمبر علیه السلام ارونی بر من نشان بده، الذین، او کسانی را، الحقتم که شما پیوست ساخته، بهی، ارونی الذین الحقتم بهی که وا پیوست ساخته به الله تبارک و تعالی، شما شرکا حصدار به امرای الله که شما میگی قطع الله حصداره، بر من نشان بده. مو کسی را، کسی است؟ کلا، الله اکبر، نه نه، خودشانم این ارزش نداره، ارزش معبود بودن، شریک بودن نداره. و اگر به شکلی از معبودا شما اشکال جور میکنیم و هم ارزش معبود بودن نداره. چرا نداره؟ هیچ وقت شده نمیتونه، کدام حاجتم پوره نکرده، کدام چیزم پیدا نکرده. عالی میگه بل هو الله، کلا، نه نه، طور شده نمیتونه که یا امرای الله شریک شوند. بل هو الله، بلکه الله است، العزیز، زبردست ذات است، هر ارادش نافذ است، عزیز بودنش ایجاب میکنه که در ساحه ربوبیت و الوهیتش هیچ کسی هم بگوی را پیدا نکنه قطع الله شریک شوه، هیچ وقت نمیخواه الله. چرا؟ عزیز است، زبردست است، محتاج به کسی نیست. الحکیم، و حکیم است، حکیم بودنش ایجاب میکنه که قدرت خودت در جا مصرف کنه، بی جا مصرف نمیکنه الله قوت و قدرت خودت، در جا مصرف میکنه. شما چرا الله قدرت نداره که در مشکلاتتان آواز بده الله براتان برسه؟ یاره که اگر بگوی که نزدیکترین ذات برای تو کیست، بگوی مهربانترین ذات برای تو کیست، قدرتمندترین ذات برای تو کیست، مشکل حل کننده ترین ذات کیست، کسی هم گفته نمیتونه که غیر الله است. خیر چرا به الله؟ یک کسی دینمی مسجد قرار داره، دینمی مسجد ما در مورد مصیبت و تکلیف واقع شده، آتش در جانم در گرفته و یک نفرم همینجا است، اطفایم داره، آبام داره، مایه گلکدنی آتش هم داره، میره میبینه هم، از عالمم خبر داره، بسیار دلسوزم سرم است، از هر چیز آگاست. خب لیکن من یک نفر بیرون آواز میدم، آواز مرم نمیشنوه، موادی محو کننده آتش هم نداره، سرم دلسوز هم زیاد نیسته، بلکه بسیار موارد ما داریم که یکی با دیگه بیخی زد هستیم. چطور شو؟ کدام عقل تقاضا میکنه که به کدام نفر آدم آواز بده؟ به یکی نزدیک است، به یکی قدرتمند است، یعنی که به کسی دور؟ شما بگوی الله را مردم در حاجتای خود آواز نمیده؟ کسایی که در قبر خاک شده بری از او آواز میده. اینی را میگه الله، از همون خاطر میگه و ما ارسلناک الا کافة للناس. این سورت ها مکیست، بحث توحید الله را کرد، بحث زنده شدن بعد از مرگ پشت سرم میاد، بحث نبوت است. و ما ارسلناک، روان نکردیم تو را پیغمبر علیه السلام، روان نکردیم بن حیث رسول، الا کافة للناس، مگر برای تمامی از مردم. نبوتی تو جهانیست، جهانیست، یک گوش از جهان باقی نمیمانه که رسالت تو بری از اون نباشه. بشیرن که خوشخبری میدی کسایی که دعوت تو را میپذیره، و نذیرن بیم دهنده استی به کمال دلسوزی کسایی که نمیپذیره. لایق خویی بود که اینطور پیغمبری دلسوز، اینطور پیغمبری که تو را مژده میده از کامیابی و سعادت و نیکبختی، از جنت، باید به سر و چشم میپذیرفتی. چرا؟ در وجود هر انسان غریزه جلب منفعت
و دفع مضرت وجود داره. الله در قلب ما، در وجود ما این را گذاشته. انبیاء علیهم السلام هر دو قوت ما را سوق میکنه، درست و منظم میکنه. منفعت جلب کو، مضرت دور کو، شرک، انحراف، بدبختی را دور کو، توحید، سنت، اعمال نیک به خود بگی، به این طریقه بکو. پیغمبر بر ما میگه. لیکن مردم ولکن اکثر الناس لا یعلمون، مردم عاقبت نسنجیدن. چی کردن؟ اکثر مردم نمیدانه قدر و قیمت پیغمبر علیه السلام، که پیغمبر علیه السلام چرا ما را دعوت میده، کدام طرف دعوت میده. نمیدانه قدر و قیمت پیغمبر. میگه نه، عمل ما باید از خود جور کنم، عبادت ما باید از خود جور کنم، به مردم ما توصیه بکنم که اینی را شما دیده اینی آیت اینی قدر بخوان، اینی برای توسته. پیر صاحبا چی رقمی وظیفه میده؟ کدام وظیفه را از پیغمبر داده که پیغمبر اینطور گفته؟ از خود کلمات جور میکنه، به مرید تقدیم میکنه. نعوذ بالله. چی معرفی میکنه خدا؟ یعنی ما نیاز به محمد رسول الله نداریم. اون در تلویزیون نورین براتون معلوم نشده مو کسی که دعوای مهدویت میکرد گفت ما از اینجا میگیریم. از کجا میگیریم؟ از این معده گنده. تمام دین خود از این معده گنده میگیریم. ما نیاز به قرآن و حدیث نداریم. یا همینطور گپاره از خلاف طریق پیغمبر به مردم میگه. شما قید خود از کدام منبع میگیرین؟ از رای منبع وجود قربان ها. از رای منبع از خود میگیرین؟ بله قربان، از رای باطن قربان ها. پیغمبر نمیدانه که پیغمبر چطور بشارت داره و چطور نذیر است. از او خاطر مردم ولکن اکثر الناس لا یعلمون نمیدانه که پیغمبر برای چی آمده و چی دستور برای ما داره. پیغمبر به می خاطر است که ما عبادت به همون نحوه بکنیم که پیغمبر انجام داده. بس عمل پیغمبر، فعل پیغمبر هم تابعداری کنیم، ترک پیغمبر هم چی کنیم؟ پیغمبر کی کرده هم میکنیم، کی ترک کرده نگذاریم. نمیگیم که نه این چیز را ترک کرده بسیار فایده مند است، این بسیار ثواب داره. باز خود دعوای پیغمبری رو تو که درویستی؟ از کجا این ثواب معلوم میکنی؟ تو که میگی که اینی ذکر اینی قدر بار بخوان، این در کدام جا است؟ کی برات وحی کرد که اینی قدر بخوانه، اینی طور تاثیر داره؟ بگو برام. عجیب است. ما مسلمانان هنوزم میگیم راه را گم کردیم. قرآن در اینجا پیغمبر علیه السلام میگه و ما ارسلناک، نمیگه که ما تو را پیدا نکردم، ما خلقناک، تو را پیدا نکردم، ارسلناک. رسالتی پیغمبر نعمت بزرگ برای چیست؟ انسان هاست. یک ترجمه. دوم و ما ارسلناک، روان نکردیم تو را الا کافة للناس، مگر منع کننده مردم از تمام گناه ها، معصیت ها، راه های انحرافی، از آن چیزی که سبب هلاکتشان میشه تو منع کننده استی. کافه با صفت پیغمبر شد. بشیرن، اما منع کردن در کدام چوکات است؟ خوشخبری دادن استی به کسایی که میپذیره دعوت تو را و نذیرن بیم دهنده استی. ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن تو که منع میکنی مردم نمیدانه. تو از آن چیزی منع میکنی که یا هلاک میشه. چیست؟ پیغمبر اسلام چطور گفت که کل امتی یدخلون الجنه الا من ابا. کسی که انکار میکنه او در جنت داخل نمیشه. وقتی سوال کردن یا رسول الله من ابا کیسته؟ گفت من اطاعنی دخل الجنه و من عصانی فقط ابا. نفرمانی مرا کرد، در راه و روش من نرفت، از خودم مستقل دانست و من خودم محتاج نکرد، مثل که امروز است. همینطور مردم هسته و خود ابا میکنه، انکار میکنه، راه پیغمبر را تعقیب نمیکنه. و یقولون متى هذا الوعد عالی. امی مردمای نعوذ بالله کج فهم، مردمایی که در دلهایشان بغمه های چی است؟ عناد و ضد است، نعوذ بالله علیه اسلام. و برای اخوای مردم چی میگفتن؟ وای یا هر روز بر ما آخرت یاد کرده رایسته. کی است ای قیامتش که است؟ حساب و کتابش که است؟ بیاره بر ما نعوذ بالله. و یقولون میگوین متى هذا الوعد، چه وقت است وعده که شما میکنی که قیامت آمده نیست، حساب و کتاب است، جنت و دوزخ است، پول صراط است، عذاب قبر است. شما میگه تقسیم اعمال است. ان کنتم صادقین، اگر شما راست میگی بیار اینم یالی. قل بگوی پیغمبر علیه السلام لکم میعاد یوم، برای شما تاریخ یک روز است. لا تستاخرون، که شما پسان نمیشوی عنه از امو تاریخ، ساعتا یک لحظه، ولا تستقدمون، از او لحظه پیش هم نمیشوی. این در اختیار الله تبارک و تعالی قرار داره. الله کسی را آگاه نکرده که قیامت دمی روز میآید. فلسفه خیلی کوچک نمعلوم بودن قیامت چیست؟ اگر معلوم میشد که قیامت دور است، مردم غرور میکرد، تکبر میکرد، مست میشد، هر کار کرده روی بود. چیزی جنایتی که از دست میآمد امور میکرد. چرا؟ به خاطر که میگفتن قیامت چیست؟ دور است. اگر نزدیک می بود قیامت،
مکمل عمل چی میشد؟ تعطیل میشد. کسی که خبر شوه برای کسی دکتر تنها بگویه که تو را مرض سرطان گرفته، از کل زندگی ناامید شده یا نه، دستش در کار پیش نمیشه. چرا؟ در حالی که مرض سرطان خیلی نیست که حتما تو بموری. اگر نه که یقینا برای تو معلوم میشد که قیامت است یا مرگ است، باز تو کار میکردی، باز تو تکلیف و رنج سری خود میپذیرفتی. دنیا کارایش مکمل معطل میشد. الله با این فلسفه علم قیامت پوشیده نگاه کرده، به خاطر که هر کس این بیمم داشته باشه که این حال قیامت میشه و این هم امید داشته باشه که من اینمی کار میکنم، امکان داره که من زنده هستم تا این وقته. و قال الذين كفروا، میگویند کسانی که کافر هستند، یعنی اشاره میکنه قرآن کریم که همه بدبختی ها ناشی از چیست؟ عقیده غلط است که کفر است. لن نؤمن بهذا القرآن، عجیب گپایا میزنه، هرگز ما ایمان نمیاریم به این قرآن کریم. یک، ولا بالذی بین یدیه، نه به او کتابی که پیش از قرآن است. چرا؟ در او کتاب هم علامات نبوتی پیغمبر، صداقت پیغمبر ذکر است، او را هم قبول نداریم. الله چی میگه؟ آلی خوی طور میگه ولو ترى اذ الظالمون، اگر تو ببینی مخاطب ای پیغمبر علیه السلام، در آن وقتی که همی مشرکین همی ظالما موقوفون استاده شده میباشند عند ربهم، به نزد پروردگارشان. اگر تو ببینی حالت از یارا در حیرت باقی میمانی که امروز چقدر لاف میزدن، چقدر سر و صدا غوغا انداخته بودن. آلی چی گپ است؟ یرجع بعضهم الی بعض القول، باز میگردانه بعضی از یا به بعضی دیگرها گپا باری خود سر یکی دیگه خود انداخته رویست. تو مرا اینطور کردی و میگه شما تابیداری ما را کرده اینطور شدیم، اینی گپا را گفته رویست. آلی اینطور گپ میزنه. خود چرا این کار میکنه؟ مستکبرین همیشه این میطور از پشتی سر در آیت میه فلسفیش میگم. خب یقول الذین استضعفوا، میگویا کسانی که ضعیف شمرده شده بودن. اینجا استضعفوا کدام مردم است؟ کسایی که رأی عقلشان وجدانشان تفکرشان ضعیف شمرده شده بود، توسط وهم پرستی یارا در جال خود گیر کرده بود یا نه؟ مداریام امی کسایی که در گردش می باشه میگه یکی تون خسته نمیتونه که تخم میگذاره. مردم وهم میندازه. خب اگر این چیز نیسته چشم بندی میکنه، هیچ گپی نیسته. خب پیر صاحبا و ملا صاحبا میگه پاره یاد داره، اینطور در زیر وهم میارشه، میگه فکرت باشه که اگر نافرمانی کردی شب باز میترسی دیگه. چپرکتی تا چپا میکنم، یادت باشه. باز چی میگه؟ میسوزانم تا. این مسئله میسوزانم خبر داری؟ در یک جای ما قطعی اینمی طور یک کسی درگیر شدم. وقتی که گپا را گفتم نفرها یک چند تا جمع شد که جمع شد و مردم خب میفهمه. برای ما چی میگه؟ برو که میسوزانم تا. ما گفتم بسوزان. تو چطور سوختانده میتونی؟ شما که این قدر سوختانده میتونی کفار بسوزانی؟ دشمنی مسلمان هستی شما؟ خود غلطانی ولی هم است خو مردم لول بده، وظیفه‌ش نمیسته. این قدر کارهای مهم دین هم گذاشته مردم لول بده. عجیب گپاسته، عجیب. ما امی عقل کدام طرف کردیم؟ کدام طرف؟ خیرت است فلانی ولی که دم دیوال سوار میشد، این در مکه مکرمه میرفت، این باقی مردم خو به دیوال کرد. این ولی قدر مضر است که دزدا بیا باقی مردم میشه ببر. خب این قدر بخیلان بود که این قدر دیوال 100 متره را میرفت او یک نفر دیگر را قی خود نمیبرد که اونجا یک نمازش یک لگ نماز شود. عجیب گپاست. چه فریب کاری های نیست، چه حالت هاسته اونجا. اینمی طور مردم مستضعفین است که رأی خود چی کده؟ بگه حقیر ضعیف شمرده و مردم ها دیگه سرش. قرآن میگه للذین، برای کسانی که استکبروا، که روان در راه تکبر و غرور هستند، سلطجوی هستند، طرحه های نقشه های میکنه، راه های شیطانی را طرح میکنه و تسلط خود سری از یا ثابت میکنه. چی برشان میگن؟ لولا انتم لکننا مؤمنین، اگر شما نمی بوده ما مکمل مؤمن بودیم. تو بودی که مرا از ترجمه قرآن منع کردی، گفتی اونجا نرو وابسته، برات گفت که از مذهب نبرایی، وی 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 وی. تو بودی که برای ما حکایت های غلط میکردی. اینمی تا بیداراسته که با کلانا میگه. قال الذين استكبروا، میگه امو کسایی که سلطه خود ثابت کرده بود، قرار در جای خود نشسته، بگو بوره و چای و کالا و روغن و همه بگو برش آورده رو ایستن. آسان گپ، اینه سلطه، اینه قدرت. و آخرش هم چی میگه برش؟ بگو یک دانه چف کو، بس چف کو خلاص. مرا باز چی میگه؟
باز چی میگه؟ چرس زده را ایست امی جناب، چرس زده دعا داده بر ما. این پیر بسیار پیر قوی است، چرسا را زده را ایست، کارای حرام میکنه، یک نماز جمعه را نخونده، یک جماعت را نخونده، آقا صاحب است، پاچا صاحب است، این بر ما دعا داده، من خوار نمیشم. چی میگه؟ یعنی الله که پیدا کرده خو خوار میشدم، الله خو دشمنم بود، خو این مرا دعا داده خوار نمیشم. این گپ است، این دین است، این روش مردم است. او قرآن چی میگه؟